قبل از رفتن به ایروان حتما این ویدیو رو ببینید. میلاد با سعادت حضرت مسیح علیه السلام مبارک. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kid. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding and bring it out here. The tidings we bring to you and your king. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. Baby, I've been much there before. I see this moon, I want this floor. I used to be alone before I knew you. سلام، خوش اومدیم به این قسمت از برنامه وقت سفر. خب همونطور که می‌دونید ما امروز کریسمستون مبارک باشه و اومدیم خیابون میرزای شیرازی که اینجا فیلم رو بگیریم. اصلا فکر نمی‌کردم، واقعا ندیده بودم تا حالا روز کریسمس میرزای شیرازی رو و اونجا اصلا نمی‌شد فیلم گرفت. پس ما اومدیم اینجا و اینجا خلوت‌تر پیدا کردیم. خب همونطور که اول ویدیو گفتم توی این قسمت از برنامه می‌خوام سوالی که اکثرا می‌پرسن قبل از اینکه بخوام برنامه اصلا برم چند تاشو جواب بدم و با هم جواب رو ببینیم. اولا اینکه ارمنستان نزدیکه، شما اگر زمینی هم حالا بریم باز 24 ساعته میتونیم با اتوبوس برسیم حداقل از تهران. و دوم که ویزا نمیخواد، شهر تاریخیه، شهر قشنگیه، جای دیدنی زیادی داره و به نظر من ارزش رفتن 100% داره. عجیب ترین چیزی که من خودم اونجا به نظرم رسید اولینش این بود که اکثر شغلای این شهر رو خانوما میچرخوندن، یعنی به غیر از راننده تاکسی‌ها و بعضی از کسبه تو بازار اونوا خانوم، پلیس خانوم، سکیوریتی باغ‌وحش خانوم، شیرینی فروشی خانوم، گل فروشی خانوم، حتی رفتگرشون خانوم بود، یعنی حتی گداهاشون هم خانوما بودن. یعنی اصلا یه جای من خودم دیگه از مثلا روز اول دوم سوم دیگه سوال شده که اصلا مردا کجان و جوون و پیر فرق نمی‌کرد، خانوما همه مشغول کار بودن. دومین موردی خیلی عجیب بود آبخوریاش بود. فکر کنم تو برنامه‌ام گفتم، یعنی هنوزم که من وقت نکردم سرچ کنم، ولی هر جایی که میرفتی آبخوریاش سیستمی بود که 24 ساعت همینجور آب داشت میچرخید، نمیدونم میرفت پایین تصفیه میشد. و سومین موردی که اونجا واقعا عجیب بود میوه های این شهر، یعنی انقدر که میوه و آب میوه، انقدر که ببین اینجوری بگم مثلا تو سوپرمارکت که میرفتی، نه حالا حتما مثلا یروان سنتر، سوپرمارکت‌های کوچیکم که میرفتی میوه‌ای که چیده شده بود همشون انگار از تو پوسترهای تبلیغاتی مثلا میوه، عکس میوه گذاشتن اونجا، از تو اونا در اومدن. یه دونه لک رو میوه نمیدی، یعنی مثلا حالا به هر حال اینجا میری میوه خوب هست، میوه متوسط هست، میوه متوسط اونجا من نمیدیدم. ببین من اول آب پرتقال می‌خوردم شک می‌کردم، مثلا حتما این شکر دارن میریزن تویشون پشت ماشین، ولی من مثلا میدم آب فروشی میری جلو روت آب میندازه تو دستگاه، از این ور آب پرتقال میاد بیرون شیرین، بعد دیدی آب پرتقال میخوری یه ذره مثلا میسوزونه اینا، 1% اونجوری نه. من از دوستای انگلیس و آلمان پرسیدم قیمت‌ها رو که باشون مقایسه کردم، مثل انگلیس و آلمان، یعنی اصلا شما فکر نکنید که مثلا اونجا می‌خوایم بریم لباس بخریم بیایم مثلا ترکیه، فکر ما قیمتش مثلا 3-4 برابر ترکیه است، چه زارا بری، چه برشکا بری، چه هر برندی اونجا بری قیمت‌ها 3-4 برابره. پس اگر میرین اونجا به خاطر گشت و گذار و خرید، حالا تفریح و این چیزا برید، از نظر خرید لباس و اینا اونجا راست کارتون نیست، مگه اینکه بخوایم بریم با قیمت اروپا لباس اورجینال بخریم. مثلا من اونجا اتوبوس که
سوار نشدم ولی دیدم سیستم مثلا اتوبوس اینا بود. مترو رو سوار نشدم، میدونم یه خط مترو کلا همون یه خط هم میری و میاد قم نمیشه دیگه، یه مسیری که یه خط میری میاد. تاکسی گذری سوار نشدم. من پیشنهادی که دارم تو برنامه گفتم یه اپلیکیشن بود اسمش ما اول گفتیم جی جی، بعد یه ذره معذب شدیم گفتیم دابل جی. مثلا اپلیکیشن دابل جی رو اگه اونجا نصب کنی هم قیمتاش خیلی خوبه، مثلا نسبت به من بیشتر تو این اپیزود در مورد ترکیه و ایروان یعنی استانبول ایروان صحبت می‌کنم، یعنی خیلی قابل مقایسه ما نسبت به استانبول خیلی ارزان‌تره اپلیکیشنش و خیلی فیرتره و اصلا کسی مثلا نمیاد دلار پهنا باید حساب کنه یا بخواد اذیت کنه قیمت رو پرت بندازه. به نظر من همون اپلیکیشن دابل جی رو نصب کنین، قیمت آنست به شما گفته میشه، همون انتخاب کنین یا با اون میری یا نمیری. ولی من اتوبوس و ون و یعنی مینی بوس داره اونجا، اتوبوس داره، مترو یه خط داره، بهترینش همین اپلیکیشنی که نصب کنید. من اینو دیدم چند جا حتی میگم بلا نسبت فعلا حساب نفتن بو ان میاد. میگم اونجا حالا جدا خیلی جدی شدیدم اینو، میگم که هر جایی که میری چجوری بگم مؤدبانه توی ادرار میاد. اون واقعا این شکلی نیست. یعنی حالا من نمیدونم شما کجاهای ایران میری، خود شهر ترتمیز بود، هیچی همچین چیزایی ندیدم. خیلی اتفاقا خیلی تمیزتر از خیلی جاهای دیگه بود. در مورد چیز دستشویی اونجا گفتم این یه چیزی که واقعا باید صحبت توی ایروان از همون اول چه هوایی رفته چه زمینی رفته. یه رستوران کوچیک توی یه گوشه شهر می‌خوایم بریم تا مثلا یه پاساژ مربوط مثلا دارمگارده می‌خوایم بریم، دستشویی نرید. اصلا اوضاع دستشویی یعنی تازه اونجا که میری میفهمی که اینجا واقعا حالا مثلا تهران مثلا فاصله هر شهری هر زمان همینجوری بود، مثلا اصفهان همینجوری بوده، مشهد همینجوری بوده. شما اینجا پاساژ میری اصلا انقدر تمیزه که هر 2-3 ساعت بار یکی میاد اونجا رو قشنگ برق می‌ندازه میره. اونجا معروف ترین پاساژ هم که میریم باید اولی که با خودتون یه شیشه آب ببرید. ببخشید دایی من میگم فعلا حساب نفتن سعی کنید خیلی جا نرید. اپراش و اینا پارک و نزدیک اپرا اصلا اینا نرید دستشویی انقدر داغونه. ولی خود شهر بسیار تمیز، بسیار مرتب، منظم. رستورانه یه لول مثلا یه عدی به بالا هم ترتمیز خیلی دستشوییش. هتل هم خوب بود. یکی از نکته‌هایی که خیلی اونجا برای اینا همه چیزایی که میگم قبل از رفتن بدونید شاید بهتر. رد شدن از خیابونه حتما سعی کنید که از خط آبل پیاده رد شین. اون بدیهیات رو به خاطر اینکه اولی که واقعا از خط آبل پیاده رد بشین، چه چراغ قرمز باشه چه سبز باشه، واقعا ماشینا رعایت میکنن و شما میبینی اینو اصلا احساس میکنی که از 10 متری ماشین احساس میکنه میخواد رد چی وای میسته تا شما رد چی. و این برعکسش هم هست. یعنی من شنیدم که اگر از خط آبل پیاده رد نشی راحت طرف میتونه با 80 تا 100 تا ابروت رد شه، شبیه باگزبانی بشی و اصلا قانون هم پشت اون میگیره چون شما قانون رعایت نکردی. چند جا شنیدم که میگن که اصلا بلد نیستن. اینجوری بگم قشر مثلا زیر 35 سال 40 سال اینا اکثرا من جووناشون که 17 سال همه اکثرا بلدن. سمباله هاشون کمتر، راننده تاکسی ها کمتر. چرا تو راننده تاکسی هم بوده کسی میگه 100 تومن حرف زدیم، ولی اینجوری نیستش که هیچ کی انگلیسی بلد نباشه. بازارهای پرتش چرا مثل اون بازار نام چی بود بالا برنامه آخر میزنم میبینید بازارهای خیلی جمعه بازار تورشون هیچ کی بلد نیست، ولی توی شهر هستن که بلد باشن، جووناشون همه بلدن. ببین مثلا خیلی جالبه توی دارمگارده یه فروشگاهی من رفتم، بعد دختره گفتش که شما ایرانی فارسی حرف زد قشنگ، شما ایرانی هستین مثلا میتونم کمک کنم. خیلی دست و پا شکسته ولی فارسی صحبت میکرد. گفتم شما باشه ایرانی هستی؟ گفت نه من ارمنی ام ولی مثلا پدربزرگم ایران بودن. گفتم یعنی اصلا ایران هم نبوده؟ نه ولی میتونم فارسی صحبت کنم. من ازش پرسیدم اینجا ایرانی زیاد میگم نه خیلی ایرانی نمیبینم، شما مثلا چند ماه یه بار ایرانی ببینم. فارسی هم حتی ممکنه کسی حرف بزنه ولی در مورد انگلیسی در حدی که کار شما راه بیفته جووناشون اگه بپرسیم مثلا جووناشون که خیلی هم کار میکنن، خیلی از غرفه‌ها که میریم مثلا خرید کنی آب میوه خرید کنی اینا خیلیشون جوونا 18 سال کار میکنن و انگلیسی همشون بلدن.
خب من حقیقتا گشتم شد یه ذره. به نظرتون چیه؟ بریم یه اینجا که هستیم محل ارمنیاست دیگه، بریم یه ساندویچ بندری مشتی بزنیم، بقیه سوال‌ها رو جواب بدیم. جای شما خالی. 3 قسمت ولاگ ارمنستانی که گذاشتیم یه سری پیام دادن، یه سری کامنت گذاشته بودن در مورد هتل، در مورد هزینه رفت و برگشت. 100% خب شما اگه بحث هزینه براتون مهم هستش، زمینی برین یک چیزی حدود یک نفری 1 میلیون 2 میلیون تومان میتونین برین ارمنستان و برگشتش هم به همین میشه. ولی خب پروازهای هواییش به دلیل اینکه پروازهای زیادی نداره تهران ایروان، یعنی تعداد پروازها کمه. شاید تو تایم‌های عادی قیمت پروازش هم خوب باشه تقریبا، ولی امان از اینکه یه چند روز تعطیلی باشه یا یه ذره مثلا مسافر زیاد بشه، تعداد پروازها کمه، سریع قیمت پرواز خیلی زیاد میشه. یعنی مثل تعداد پروازهای تهران استانبول که خب زیاد هستش نیستش و با یه ذره تعداد مسافر زیاد بشه عدد بلیتش خیلی بالا میره. ولی در کل من چیزی که پیشنهاد میدم به شما، زمینی 24 ساعتش یه چیز وحشتناک و عجیب غریب نیستش. من پیشنهاد میکنم شما مثلا مسیر رفت و حتما به صورت حتما که نه دوست دارین میتونید در هر دو سرش پرواز برین، یا اگه میخواین هزینه‌تون خیلی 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 کمتر بشه، مسیر رفت و با اتوبوس برین، اتوبوس‌های VIP تخت خواب شو حتما، و مسیر برگشت رو با پرواز بیاین. اونو حتما پیشنهاد می‌کنم که با پرواز بیاین، بخاطر اینکه تو مسیر رفت باز آدم کششش رو داره که بخواد مثلا 24 ساعت تو مسیر باشه، ولی برگشت 100% دیگه شما خسته سفرین و 1 ساعت و نیمه فکر می‌کنم برمیگردین. در مورد مردم ارمنستان، مردم شاد، مردم خوب، این خوب که میگم قشنگ از همه جهت ها شما احساس میکنید خوب بودن رو، و اونها هم اگه بدونن شما ایرانی هستین بسیار ایرانی ها رو دوست دارن، همونقدر که حالا متاسفانه شاید ترک ها رو دوست ندارن. با ایرانی ها خیلی رابطهشون خوبه و جمعیتشون جمعیت جوونیه. یعنی شما مثلا وقتی تو خیابون اصلی میرین اصلا احساس میکنید که تعداد بچه ها زیاده، تعداد جوون ها زیاده و نسبت قشر جوونشون به مثلا قشری که سنشون بالاتره نسبت قشر جوونشون خیلی بیشتره، امید به زندگیشون قشنگ مشخصه که بالاتره. در کل اگه هنوز ارمنستان نرفتین 100% سبز شد، دلت نفرم. اگه هنوز ارمنستان نرفتین و دو بشکین 100% برین. مردمش و طبیعت زیباش و میوه ها و خوردنی های خوشمزه‌اش، همه اینا در کنار هم باعث شده یه جور به نظر من حداقل از اونجور جایی باشه که شما هر چند وقت یه بار هوس می‌کنی برید، مثلا برای اینکه ریلکس کنی بری یه آب و هوای مثلا بعضی جاها هست یه بار که میری دیگه دوست نداری بری، میگه اوکی من یه بار اینجا رو دیدم تمام دیگه بس. ولی ایروان از اون جاییه که مثلا هر چند وقت یه بار میگه آقا یه فرصتی بشه یه بار دیگه برم یه ذره آرامش بگیرم هوای. ما شهریور رفتیم و خیلی هم راجع به این قضیه حقیقتا نخونده بودم، ولی بعد که برگشتم فهمیدم شاید بهترین تایم سال رو ما رفتیم، به دلیل اینکه متوجه شدم اونجا بسیار سرد هوا، زمستونای بسیار سرد، پاییز، زمستون، بهار سردی هستش و اگه تو اون تایما میخواین برین حتما لباس خیلی گرم خودتون همراه داشته باشین. ولی اگه میخواین که یه تایمی برین که سرد نباشه، همون مثلا تابستون و شهریور ما خوبی واسه رفتن به ایروان. من که رفتم هوا خیلی خوب بود، میگن که آفتابش خیلی سوزانه، من همچین چیزی احساس نکردم، ولی شاید به دلیل هوای خیلی تمیزش باشه این سوزان بودن آفتابش، ولی من به اون شکل نبود که نیاز باشه مثلا چتر بگیرم یا خیلی اذیتم کنه، با اینکه بعضی جاها مثلا 1000 پله‌مون که رفتم بالا خیلی مسیر زیادی رو زیر آفتاب بودم، عجیب غریب نبود. خب حالا بریم خونه درخت کریسمسمون رو برپا کنیم.
مرسی از اینکه این برنامه رو نگاه کردین. امیدوارم اگه راهی سفر به ارمنستان هستین خیلی بهتون خوش بگذره و کریسمستون هم مبارک باشه. این بالا قسمت اول برنامه سفر به ارمنستان رو براتون قرار دادم که اگه میخواین باز بیشتر در مورد ارمنستان بدونین، چه سفر زمینی، چه پرواز هوایی، چه کاری که توی خود شهر ایروان میشه انجام داد، ویدیوی بالا رو ببینید و پایینم پلیلیست کامل برنامه‌های وقت سفر قرار گرفته که شما میتونید بقیه سفرها رو هم ببینید. شبتون بخیر باشه، کریسمستون هم مبارک. خداحافظ.